امانوئل نوون، مدیر و مدرس روابط بین الملل در دانشگاه تل‌آویو و پژوهشگر مؤسسه امنیت و استراتژی از شهر تل‌آویو با ما هستند. خوش آمدید به برنامه. اسرائیل رهبران حماس، حزب الله، سپاه پاسداران و حوثی‌ها رو هدف گرفته. آیا میخواد همه این نهادها رو نابود کنه؟ Israel wants to destroy and will destroy اسرائیل قصد داره که تمام اون محورهای تجاوزگری ایران را از بین ببره و خواهد برد. محوری که جمهوری اسلامی ایران در طول ده‌ها سال از طریق مهره‌های جنایتکار خودش در خاورمیانه پیش برده. این پیروزی در دسترس است. زمان این پیروزی به اسرائیل نائل خواهد شد که غزه کاملا در حماس از بین بره. این جنگی است که جمهوری اسلامی ایران علیه اسرائیل سالهاست تدارک دیده و خدا را شکر اسرائیل دست بالا رو گرفته و به پیروزی کامل نائل خواهد شد. خب حرف از عملیات در تقریباً 5 کشوره، یعنی در سوریه هست، در لبنان هست، در عراق کم و بیش هست، در ایران و همینطور در یمن. آیا واقعا اسرائیل توان این رو داره که در دراز مدت به عملیات خودش در این جغرافیای وسیع ادامه بده؟ Yes, it is a long war. بله، این یک جنگ طولانی و دراز مدت هست. برای اینکه برای یک کشور مثل اسرائیل که بخواد مواجه بشه با دشمنی که از 7 جبهه باش می‌جنگن، چیزی نیست که بتونه خیلی سریع بهش برسه. ولی خوشبختانه این دستاوردها خیلی به سرعت به دست آمدن. همونجور که گفتم اسرائیل موفق شد که عملاً برنامه هسته‌ای ایران رو با کمک آمریکا فلج کنه، حزب الله در لبنان رو خنثی کنه، حالا حوثی‌ها در یمن رو خنثی کرده، شبه نظامیان عراق و همینطور گروه‌های شبه نظامی در سوریه و حالا کم کم کلک حماس رو هم میکنه. یواش یواش داریم به اون مرحله میرسیم. هیچ کشوری نمیتونه ظرف چند ماه به چنین پیروزی‌های برسه. این جنگی بود که علیه ما اعلام شد در تاریخ 7 اکتبر، زمانی که حماس دست به حمله وحشیانه خودش به ما زد. ما در آستانه سالگرد دوم این جنگ هستیم و من معتقد هستم تا اون زمان بتونیم به پیروزی کامل دست یابیم. ولی آقای ناون، میدونیم که بحران خاورمیانه و این زخم خونین مربوط به امروز و دیروز یا امسال و پارسال نیست. بسیاری میگن که برمیگرده به بخش بزرگی از اون به عملکرد اسرائیل. اسرائیل بر اساس قوانین بین المللی بخش‌های زیادی رو اشغال کرده و تا زمانی که به شکلی عادلانه این مشکل حل نشه، بحران هم ادامه پیدا خواهد کرد. No, you're completely wrong. نه، شما کاملا اشتباه میکنید. ریشه اون مشکلات این نیست که شما گفتین. اسرائیل یک کشور بسیار بسیار کوچک است. از ساحل تل‌آویو تا جوده و سامارا یا به اصطلاح کرانه بختری شما چند کیلومتر بیشتر ندارین. اسرائیل یک کشور بسیار کوچک است. شما از کلمه اشغالگری استفاده میکنید. فکر کنم شما دارین اشاره میکنین به سال 1969. درست میگم؟ قبل از اینکه اسرائیل در اون جایی که شما بهش میگی کرانه باختری هنوز حضور نداشت، در سال 1967 و غیره، این مناطق تحت کنترل مصر و اردن بودند. مناطق در اون زمان صلح نداشتند. اون زمان هم اونها با اسرائیل مخالف بودند و اصلا منبع خشونت و تنش در خاورمیانه سال 1979 بود که جمهوری اسلامی ایران تأسیس شد با اون ایدئولوژی
تحریف شده 12 امامی شیعه خودش که بنا رو روی نابودی اسرائیل گذاشته بود. برای همین هستش که جمهوری اسلامی میلیاردها دلار خرج این رو کرد که یک دستگاه جنگی علیه اسرائیل به جریان بندازه، به جای اینکه این پول رو صرف مردم خودش بکنه. این به خاطر مسائل کشورگشایی و مثلا تصرف سرزمین‌های ارضی نبوده، به خاطر این درگیری ذهنی جمهوری اسلامی با نابودی اسرائیل بوده که اصلا ربطی به بحث سرزمینی نداره. خب ما نمیخوایم بحث تاریخی بکنیم. قبل از اینکه جمهوری اسلامی پدید بیاد میدونیم که اختلاف بین فلسطینی ها و اسرائیل وجود داشته و مرزهای 1964 هم توسط سازمان ملل به رسمیت شناخته شده، ولی رهبران اسرائیل از خاورمیانه جدید حرف میزنند. مدتی است که به این شکله. فکر میکنید که چقدر از اون طرح محقق شده؟ یعنی کجای مسیر برای شکل دادن به خاورمیانه جدید هستند؟ Well, I don't talk in the name of the Israeli. من حالا نمیخوام از طرف دولت اسرائیل حرف بزنم، من از طرف خودم صحبت میکنم، ولی فرض رو بر این گرفتم چیزی که سیاستمداران اسرائیلی از اون صحبت میکنن اون خاورمیانه جدیدی نیستش که شیمون پرز در سال 1993 صحبت از اون میکرد وقتی قرارداد صلح اسلو رو امضا کرد، راجع به خاورمیانه مثلا هایتک و مملو از رونق اقتصادی صحبت میکرد. ما امروز خاورمیانه‌ای داریم که به دو قسمت تقسیم شده. کشورهای موفق مثل اسرائیل و امارات، بحرین و تا حدی عربستان که داره سعی میکنه اقتصاد خودشو اصلاح بکنه و از یک اقتصاد متکی به نفت بره به سمت یک اقتصاد متکی به تکنولوژی، و بعد کشورهای شکست خورده رو دارین مثل سوریه، مثل لبنان، مثل عراق و البته ذره فراتر نگاه بکنین یمن و لیبی. لذا بسیاری از این کشورهای شکست خورده کشورهایی هستند که به خاطر سیاست‌های تنش‌زای جمهوری اسلامی ایران تضعیف شدند، برای اینکه همه سعی کردن که جمعیت‌های شیعه این کشورها رو به سمت جنگ داخلی سوق بدن. در مسئله حوثی‌های یمن این مسئله رو دیدیم، در حکومت اسد در سوریه این مسئله رو دیدیم. حالا می‌بینیم که این کشورهای شکست خورده دچار فروپاشی شدن و ما اون موقع می‌بینیم وقتی که جمهوری اسلامی ایران ضعیف بشه به لطف تلاش‌های اسرائیل و سقوط جمهوری اسلامی ایران، اون موقع فرصت خواهد بود که کشورهای برنده خاورمیانه بتونن با هم همکاری بکنن. همین امروز هم این همکاری‌ها بسیار گسترده هستند بین اسرائیل و بسیاری از کشورهایی که عضو قرارداد ابراهیم هستند. فکر می‌کنم و امیدوارم که عربستان سعودی هم جزو این برنامه بشه، به جای که ما ببینیم که این ایده‌های آخرالزمانی وحشتناک جمهوری اسلامی کنار گذاشته بشن، برنامه‌ای که فقط تخریب و شوربختی برای مردم خاورمیانه رقم زده. امانوئل نوون، مدرس روابط بین الملل در دانشگاه تل آویو، ممنونم از حضور شما در برنامه.